وقتی که اینجا شما ArchiCAD اوپن میکنید دفعه اول کمک لودینگ میکنه تا فایل خود ست اپ میکنه. مثلا بعضی اینجا وقتی که ArchiCAD اوپن میشه مثلا اولین بخش اینجا براتون یک باکس نشون میده. در باکس آپشن های مختلف داره مثلا که در قسمت پایینش مثلا نیو است و کویت ArchiCAD است و در قسمت بالا اینجا براتون گفته که کریت ا نیو پروژکت یا اوپن ا پروژکت. اگر قبلا اینجا کدام پروژه را کار کرده باشین و بخواید که اون پس سر اوپن کنین این برش میگه اوپن ا پروژکت. یا اگر بخواید که اینجا از تمپلیت های خود ArchiCAD استفاده کنین شما میتونید که باز بگید که یوز ا تمپلیت که تمپلیت خود ArchiCAD استفاده کنین که یا کدام سامپلی که خود ArchiCAD داره از طریق استفاده کنین یا یوز لیتست پروژکت ستینگ. این چی میگه اینجا که در بخش ستینگ اینجا است اگر شما بخواید که پیش از این کدام پروژه را که شما انجام دادین کدام مشخصاتی که با پروژه تا شما تعیین کردین عین مشخصات اگر شما میخواهید که در پروژه بعدی هم کار داشته باشه شما باش میگید که یوز لیتست پروژکت ستینگ باش میگید. اگر بگید نه که ستینگ از بای دیفالت از خود تمپلیت خود ArchiCAD باشه شما باش چیز انتخاب میکنین یوز ا تمپلیت انتخاب میکنین. و در غیر از او چون پروژه اینجا نو است ما اینو میگیم که یوز ا تمپلیت و در قسمت اول هم باش میگیم که کریت ا نیو پروژکت و در قسمت دیگه هم اینجا باش میگیم که نیو. وقتی که نیو گفت اینجا لودینگ میکنه که لودینگ اینجا اون فایل های خود در امی پروژکت اینجا براتون ست اپ میکنه یا تنظیم میکنه. سافیار است اینجا که گرافیکش بالاست. کسایی که سیستم های 32 بیت داره اینجا بازی کار نمیتونه مجبور است که آپریتینگ سیستم های 64 بیت انستال کنه. وقتی که لود شد اینجا براتون یک باکس میگه براتون میگه که اگر بخواید که مثلا که خود کامیونیتی خود گرافیساب اگر داتاچ باشین باش میگه که yes I would like اگر بگین که no thank you باز ضرورت اینه که داتو اتاچ شین و بعد بگین که اوکی. وقتی که این صفحه اومد اینجا این صفحه مکمل اینجا به نام ArchiCAD اینترفیس یاد میکنه یا شکل زایدی ArchiCAD که خود شکل ArchiCAD که اینجا متشکل است منو بار، تول بار و تول باکس هاست اینجا. این قسمت که اینجا مثل سافیرهای قبلی که ما داشتیم مثل مایکروسافت یا AutoCAD یا اینجا شما بخش منو دارین که بخش فایل ادیت و ویو دیزاین داکومنت آپشن تیم ورک و ویندوز و هلپ است و در بخش تول بارای که اینجا که زیاد مروج که اینجا استاندارد تول بار است اینجا درا تول بار است و تول باکس است و نویگیتر پروژکت است اینجا. نویگیتر پروژکت چی است اینجا که استریلس یا چیزایی که کدام مشخصاتی که پروژه شما داره یا کدام تعداد طبقاتی که پروژه شما داره تمام تنظیمات اینجا براتون قرار داره یا کدام نماهایی را که شما گرفتین نمای شرقی، غربی، شمالی و جنوبی یا از هر نمایی که شما گرفتین یا سکشن هایی که شما گرفتین اگر سکشن های ساده باشه مختلف باشه تمام اینفورمیشن ها اینجا میگه براتون انسرت است. اینی سفر که شما میبینید که شکل گراف که هست این را به نام مدلینگ ایریا یاد میکنه. مدلینگ ایریا که این قسمت پایینی است به نام استاتس بار یاد میکنه که شما دمو کدام مشخصات که داخل کماند که میباشین اینجا براتون امورا نشان میده یا براتون امورا نویگیت میکنه یا نمایان میکنه براتون. در تول باکس ها که شما اینجا 3 طبقه مشخص داره. طبقه اول که اینجا پست سلکت است که رو ارو مارکیو است که ارو که اینجا شما باز کرسر است که شما موقع ماوستون تشخیص کرده میتونین. شما میتونید که یک ساحه مشخص مارکیو یا پوینت اوت کنین تو توسط کماند مارکیو میشه. این که چطور عملی میشه باز در وقت براتون میگم. مثلا در تول باکس اینجا ما 3 دانه تاب دیگه داریم یا 3 تا وکتور دیگه داریم که بخش دیزاین است، داکومنت است و مور است. در بخش دیزاین است تمام آبجکت ها یا عناصر ساختمانی که در یک عنصر ساختمانی ضرورت است اینجا براتون جابجا شده که از قبیل دیوالا، دروازه های کلکینا، کالم، بیم، سلاب، شل تمام عناصر ساختمانی که است یا تمام بخش فرنیچرهایی که شما دارین در پروژه تان مثلا در بخش آرکیتکچرش تمامش اینجا براتون تنظیم شده که باز نظر مشخصات خود پروژه تان شما میتونید که هر آن چیزی که ضرورت داشته باشید شما اینجا انسرت میکنید به مو ابعادی که شما ضرورت دارین به مو مشخصاتی که شما ضرورت دارین. یعنی اگر شما بخواید که یک گادر چوبی داشته باشین گادر چوبی شما میگین، اگر آن کانکریتی باشه آن کانکریتی یا هر نوع استایل یا هر نوع گادری که شما ضرورت داشته باشید شما میتونید که انسرت کنید. این که با تو انسرت میکنیم
بعداً کار میشه. در بخش داکومنت که اینجا تمام بخش‌های مهندسی رو اینجا به احتوا میکنه یا در بر میگیره که بخش دایمنشن ها رو ما میتونیم، تکس ها رو میتونیم، الیویشن ها رو گرفته میتونیم، سکشن ها رو گرفته میتونیم، یا چطور ما میتونیم که دیتیل و بخش های دیگری جسم تنظیم کنیم. تمامش از قسمت داکومنت میشه. و در قسمت مور که اینجا بعضی قسمت ها رو شما ضرورت به این داره که مثلا لایتینگ کنین. مثلا در کدام قسمت شما لایت باید جای به جای کنین که وقتی که شما رندر کنین امور باز تحت امو زاویه اینجا شما مشخص شود براتون. این شما از طریق مور میکنید. و در پولیش اینجا اگر شما بخواین که زاویه یا شعاع یک قسمت یا کنج از دیوال یا قسمت خط شما بخواین که دریافت کنین، شما میتونید که اینجا از اینجا به دست بیارین از قسمت مور. یا اگر شما بخواین که یک عکس قسمت مثلا یا کامرا را جاگزین کنین که مثلا وقتی که براتون در سافیر کنیمیشن بگیره از کجا شروع شود به کدام مسیر حرکت کنه و در کجا ختم شود که شما این تمامش از کجا قسمت کردن میتونید از قسمت مور میتونید. تیره به نام تول باکس میگن جسه قسمت. نویگیتر که اینجا در این قسمت اینجا چیزایی که زیاد مروج است اینجا در اینجا ما دان تایتل خون نام خود پروژه است، ما نام برش نداده بودیم به خاطر زان تایتل نشه کرده. اینجا در این قسمت که اینجا یک بخش استوریز داریم، سکشنز داریم، الیویشنز داریم. اینجا چیزایی که زیاد مروج است اینجا و زیاد ما کاتزو سر کار داریم. اینجا در بخش استوریز که اینجا تعداد منازل است. تعداد منازل مثلا اینجا یک پروژه که شما کار میکنین چند طبقه‌ای است یا چند منزله است که شما تنظیماتش از این قسمت هم کردن میدین و یا نمایندگی از تعداد طبقات در این قسمت است که به شما نشان میده که این چند طبقه اینجا شما دارید. در اینجا به شما گراوند فلور، فرست فلور و سکند فلور نشان داده، یعنی یک ساختمان سه طبقه‌ای است. در بخش سکشن اینجا چون تا حالا ما در پروژه کار نکردیم، در قسمت سکشن ما کدام پلاس پوینت نداریم. پلاس پوینت به خاطر اینه که تحت عنوان سکشن ما کدام خط نگرفتیم که بالای پلاس پوینت کلیک کنیم اونجا برای ما سکشن ها را نشان میده. و در قسمت الیویشن ها اینجا به طور دیفالت از طرف سافیر اینجا 4 الیویشن بر ما میتونید اینجا. الیویشن نورت، الیویشن ایست، الیویشن ساوت و الیویشن ویست یا نورت، ایست، ویست و ساوت که الیویشن هایی است که راستان براتون از طرف خود دیفالت سافیر براتون تنظیم شده. اگر شما بخواید که دیگه الیویشن ها را هم کتش تنظیم کنید شما میتونید که تنظیم کنید. و در بخش انتریور الیویشن ها که اینجا نماهای داخلی ساختمان است. مثلا یک اتاق مثلا تنظیم کنی، فرنیچر کاری کنی، مثلا تایل گرفتی و تلویزیون هم دکوریشن داخل ساختمان است. او را مثلا تو میخوای که الیویشن هاش بگیری، شما میتونید که جسم از این قسمت وقتی که الیویشن داخلی رو گرفتید براتون نشان میده. و در بخش ورکشیت و دیتیل و 3D داکومنت یا کسی نیست در بخش است که مثلا اگر شما دیتیل گرفته باشین یا اگر شما میخواین که پروژه رو مثلا شما کار کنین یا بخواین که شما پرینت اوت کنین و این شما شیت بندی کنین با شما میتونید که از قسمت ورکشیت یا اینجا بیره تنظیم کنین. خب با طور کل اینجا سافیر آرکیکاد که اینجا مختص به سافیر با مدلینگ سازی است. مدلینگ سازی نیست یعنی سه بودی سازی است. ضرورت به تو دایمنشن ما قدر زیاد نداریم. گرچه این دست کاری که ما میکنیم مثل دای سافیر 2D کار میکنیم، مشخصات 2D رو میتیم برای ما سه بودی ترسیم میشه، اما کیفیت کار آرکیکاد نیست که زیاد مشهور کسی نیست در بخش سه بودی است. در دو بودی و قدر کیفیتی که آرکیکاد داره نیست بیو قدر دست بالا نداره. اینی سوار کسی نیست به نام مدلینگ ایریا میگه نیست. کسایی که آرکیکاد کار کرده و حتما کار کرده نیست. اولین کاری که در آرکیکاد ما میکنیم نیست چی است نیست؟ یونیت و دراوینگ ایریاز، یعنی محدود سازی ساحه و تعیین واحدات است که در این سافیر اینجا هم در قدم اول ما تعیین واحدات میکنیم، بعض ما میتونیم که ایریا را تنظیم کنیم. در این کس اینجا ایریایی که در داخل خود از حساب میبینیم یک اسکوئر داریم یا یک مربع داریم که اندازه داخلی از اینجا 34 در 34 است، یعنی 34 متر در 34 متر است. خود این کس محدود سازی ما مثل آرکیکاد دوره نداریم اینجا دوام نداریم. خب به خاطر که ما پروژه را در تحت یک اندازه مشخص کار داریم ما مجبور هستیم که ساحه را به خود محدود بسازیم. در این کس اینجا چون شکل مدل از شکل فضاست ضرورت به محدود سازی ساحه ما نداریم. یعنی اگر شما بخواید که این پروژه را
مثلا پروژه 50 متر یادمی نیست که والا بگید خو 34 متر داخل ساحه است، من کار کردن نمیتونم. این شما به شکل دیفالت از طرف سافیر براتون اندازه 34 در 34 نشان داده. اگر شما بخواید که این بیخی از بینم ببرید میتونید کار کنید و بیخی میتونید که در این قسمت هم کار کنید، یعنی خارج از این ساحه، یا میتونید که به خاطر آسانی کار راستن در عروبیای تمام زیر سلکشن بگیرید. جیسه این بجبوری که دلیت و بجبوری که دلیت ویو پوینت و دلیت انیوی. دلیت ویو پوینت مطلب چی است؟ جیسه که الیویشن ها را بر تزمی سمت می جا برتشان میاد، هم سمت شمال، جنوب، شرق و غرب. یا اگر بویی که نیده مکان ندارم دلیت انیوی. اینجا سعی کنید که الیویشن ها هم از بین رفت. اونجا پیشتر برای ما الیویشن نشان میداد. الیویشن که به شکل دیفالت از طرف سافیر بود 34 متر بود، یعنی 34 از یک طرف 34. حالا چون ما پاک کردیم این قسمت الیویشن ها را هم برام پاک کرد. حالا اینجا در قدم اول ما تعیین واحدات میکنیم. در تعیین واحدات اینجا ما میایم در آپشن، اینجا در پروژکت پرفرنس، در پروژکت پرفرنسز اینجا برای چی انتخاب میکنیم؟ ورکینگ یونیتس میایم. در ورکینگ یونیتس در این کس اینجا ما 3 رقم یونیت باید ما برش تنظیم کنیم: مدل یونیت، لیاوت یونیت و انگل یونیت. فرق بین مدل یونیت و لیاوت یونیت چی است؟ واحدات به خاطر ترسیم کاری یا ساحه کاری 3 بودی و ترسیم ساحه کاری 2 بودی که شما میتونید که مثلا واحدات در 3 بودی که باشه یک واحد برش انتخاب کنید، در لیاوت اینجا دیگه. خب به طور کلی جیسه ما میتونیم که در مدل سازی اینجا مثلا به اساس رسم تکنیک اینجا به اندازه گذاری که اینجا ما در اندازه گذاری در سیستم امکانس ما میلیمتر، سانتی متر و میلیمتر است که سی جی اس و میلیمتر که واحدات داریم مثلا. و با اصول رسم تکنیک اینجا اصل اصولیش اینجا طور است که میلیمتر با ماشینری استفاده میشه، سانتی متر با ساختمان ها استفاده میشه و متر اینجا با ساختمانایی که طولش زیاد باشه، یعنی ارقام واحدات زیاد باشه. اما تعیین واحدات نظر به ارگان هم است. خب در اینجا ما میتونیم که چون ساختمان کار میکنیم ما میتونیم که سانتی متر انتخاب کنیم یا میتونیم که متر بگیریم، چرا که در مدلینگ اینجا شما خو اندازه گذاری خو نمیکنین که در شکل براتون بیاد. این اختیار به دست شماست که در کدام وقت شما راحت احساس میکنید. آیا در متر راحت هستین، آیا در سانتی متر راحت هستین، و آیا در میلیمتر. این اختیار به دست شما. خب فرض بکنید که ما در سانتی متر حالا فعلا میگیرم، هم در مدل ما سانتی متر میگیرم و هم در لیاوت سانتی متر میگیرم. در دوش اینجا بگیم چی دارم؟ دسیمالز دارم. دسیمالز مطلب چی است؟ که خانه بعد از اشار، چند خانه بعد از اشار ما برای اکیوریسی بدم یا دقتش بر بالا ببرم. اینجا معمولا با سانتی متر اینجا 2 خانه گرفته میشه، با متر 1 خانه گرفته میشه و با میلیمتر 3 خانه گرفته میشه. با دیفالت اینجا ما میتونیم که اینجا برای چقدر بگیریم؟ اینجا 2 خانه. و اختیار بعد از شماست که اکیوریسی را مثلا چون اینجا وقتی که اندازه را شما با سانتی متر نشان میدین تا اون 2 خانه براتون مهم است. خانه سومش 1000م خانهش است که با میلیمتر هم تیر میشه. با اون اساس 10 سانتی متر هم 2 خانهش که نشان بدین اکیوریسی شما بالا میشه. در دوش اینجا چی انتخاب میکنم؟ دو. انگل یونیت میشه. در اینجا شما عین شکل آرتوکاد وارد سیستم واحدات زاویه‌ای که هست. در این کس جیسه دسیمال دیگری مینت سکند، گراد و رادیان است. با کدام طریقه شما امی ارقامی که پیشتانه است با کدام رقم است با اون اساس شما انتخاب بکنید. خب معمولا زاویه‌ای که استفاده میشه درجه می باشه. اگر دقت بیخی زیاد بالا باشه با شما میگن که درجه و دقیقه و ثانیه را هم انتخاب کنید. و در غیر از اینجا برای شما چی انتخاب میکنم؟ دسیمال دیگری انتخاب میکنم و بعدن برش میگم که در این قسمت هم دسیمال دیگری به درجه زاویه اینجاست همون 2 درجه‌ای که من بگیریم صحیح میاد، یعنی 2 خانه بعد از اشاریه. و بعدن برش میگم که اوکی سرحدات خود محدودیت نداره و واحدات هم متعیین کنیم. از این بابت کدام واحدات را که ما اینپوت میکنیم یا انتقال میتیم داخل سافیر و عبارت سانتی متر است.